یکی از پارک های بسیار مقبول شهر منشر البته آمدیم. مزدار داریم که از این بوش دیگه باید دلوانه شدیم. سلام دوستای عزیز، امیدوارم جور صحتمند سر حال باشین. یک روز خیلی خوبی را آغاز کرده باشین در کنار فامیلایتان. دیگه امروز خب من یک روز خیلی خوب را آغاز کردم، چون از همین صبح که من بیدار شدم و خواستم تصمیم گرفتم که امروز همراه دوستای عزیز خود باشم و روز بسیار خوب بود. در یکی از پارک های بسیار مقبول شهر منشر البته آمدیم که اینجا بسیار یک فضای خوب، آسمان آبی، بسیار سرسبز، فامیلای عزیز ما همراه ما است و همچنان فامیلای افغان خیلی زیاد است که میخوایم از مقبولی این پارک براتون معلومات بدم و همچنان نشان بدم براتون و ناگفتنمونه که باید از نامشان بگیرم که هم افغانا که مقیم جرمنی است و البته مقیم شهر منشن است میفهمن که وست پارک یک پارک بسیار خوب، بسیار تصویر خواستم دوستای عزیز از زیبایی پارک داشته باشم همراه شما که من خود لذت بردم، امیدوارم شما هم لذت برده باشید و دو تا میمان دوست داشتنی کوچک همراه ما است که هر دوش خارزاده بسیار گل، مهربان، هوشیار، البته اما تو زیرک هستند که اولتر از همه طرف این خارزاده میایم که خود براتون معرفی میکنه. چطور هستی عزیزم؟ نامت چیست؟ نام من سلام دوستان عزیز، نام من مرسل است. بسیار خوب. مرسل جان بسیار یک دختر خوب، یک دختر مهربان و ناگفتنم را بسیار لایق. و همچنان در پهلوی من این خارزاده که است که خودم معرفی کنه. چی نام چیست؟ امید جان. نامت امید جان است. بعد دوستان عزیز سلام تقدیم کن. سلام دوستان عزیز. دوستان عزیز ناگفتنم که سوال باید از بکنم امید جان که صنف چند مکتب هستی؟ صنف سی هستی؟ بسیار خوب. و مرسل جان صنف چند هستی؟ ما صنف سی است. و ناگفتنم مرسل جان بسیار یک رسام خوب است، یک رسام بسیار لایق، خیلی رسامی مقبول داره و همچنان ناگفتنم نکیرم همراهتان شریک می‌سازیم در برنامه‌های بعدی البته. مزدار از جایتان خالی البته دوستان اگر میشید براتون روان میکنم. این پارک داره البته تمام پارک یعنی تمامش نداره، یگان تا پارک ها اجازه داره که جلوگیری کنی به خاطر که فضای حوض است، آلوده نشه گفته بعضی پارک ها اجازه نداره و این پارک پیشنی است که اینجا میتونی و بسیار البته آرامی میتونی کباب پخته بکنی و بین فامیل گریل داشته باشین و لذت. دانش مسیر میکنم و نمیتونم به خاطر که داغ است نوش جان بکنم، بیشتر نوش جان کردیم زیادترشم نقص میکنه، گوشت از هرچی نباشه. بسیار یک کارهای بسیار خوبش اما تو مزدار معلوم میشه. سلام برادر، تقدیم شما. که مزدار داریم که از این بوش دیگه باید دلوانه شدیم. خدر یک کوی مزدار دارن. اسم چیتان؟ نیامت باجان شما تقریبا 7 سال میشه که اینجا آمدیم. خیلی مزدار جایتان خالی یعنی به شما. تشکر بسیار زنده باشید، وقتتان بخیر، نوش جان شما. دوستای عزیز امروز در بسیار گفتم خیلی از افغانای عزیز ما البته فامیلیا اینجا آمدن تشریف آوردن و از فضای آزاد لذت میبرن و ناگهان من برای آرش جان که تاکر موفق افغان است که البته مقیم کشور آلمان است، زیاد دیده بودمشان تاکرشان و بسیار خوش شدم که از نزدیک یک بار دیگه دیدمشان، البته چی در تلفن و چی از نزدیک بسیار از دوستان زمین آسمان فرق میکنه و خوش شدم که یک بار دیگه از نزدیک دیدم. سلام آرش جان. سلام شما خوب بخیر. خیر عصر بگویم. تشکر زنده باشین.
البته عصر از دیگه و سر غذا خوردن هم دوستای عزیز دیگه من گیرشان کردم میبخشید. خانم فهیمه ما را گیر کرد در حالت غذا خوردن بودیم دیگه. با دوست هستیم، برادرم با دوست محافظ جان بسیار دوست صمیمی هستن دیگه. یک جای یک فضای آرام خوبش دلنشین اومده بودیم نشسته بودیم با همه غذای درست کنم بخوریم. خوب کردیم شما کارآمد میشه ما ببین چند مدت میشه که البته و بعدش دیگه در وایس آف جرمنی بودیم و البته یکم مشکلات در زندگی آمد نتونستم پیش برم دیگه. بعدش حالا ما میخوام وایت کنم کنتینیو پیش برم دیگه. والا دیگه موسیقی البته زندگی ما از آینده ما چیزی که کسی دوستای علاقه داشته باشه حتما به اون میرسه. یک چیز هست که باید البته اراده قوی داشته باشی، سر کامیاب بشی. و چقدر مدت میشه آرش جان که تو در جرمنی زندگی؟ من در جرمنی چیز کم 8 الی 9 سال زندگی میکنم دیگه. مدت زیاد نمیشه، 8 سال. 8 سال هم زیاد از دوستای من تقریبا نه میشه که البته آمدیم اینجا موجود شدیم اما خیلی زندگی برام دشوار است. اما یک خوبی داره که جان آدم حفظ میباشه، البته دل جمع میباشه که یک جایی هستم که واقعا جان من حفظ است. اینمی برای تو خوشایند است و دور از وطن خیلی سخت میگذره. و همراه آرش جان که گفتگو کردیم این طرف دوستای دیگه ما این طرف هستن و اسم آرس برادر جانم برادر آرش جان است که خوشبان تاکر است. اینا البته سلام آرش خوش آمدید به این پارک. تقریبا از من 2 سال است که مقیم من نمیشه که افغانا زیاد است دیگه باید سال که دیگه فهم کنم دوستا دیگه نخوش که شما خوش آمدید. شما تاکر هستید؟ جانا من فکر کنم چهرهشان بسیار آشنا هست دیدیمشانم اما نمیفهمم که کدام ویدیو بوده که من این کار دیدم. از من قبلا بوده که در تیک تاک فعالیت داشتم دیگه در نوافر یک فعالیت بعضی در مسئولیت‌های دیگه میشه که آدم در تیک تاک باید از دیگرم که البته خودم بیکار بکنیم و اینجا مشکلات زیاد از دوستای عزیز که آدم با مشکل یک ویدیو میکنه درست میکنه به خاطر از اینکه دوستای عزیز منتظر است چی وقت یک ویدیو آدم میمونه که ممکنه. اسم من سعید آفرین هستم. من از افغانستان فعلا در آلمان زندگی میکنیم. منشم 8 سال مدت 8 سال میشه. کاربار میده خانم در یک شرکت هستیم، شرکت آمازون میده در کار دفترش هستیم دیگه. صبح که هست که ما خرید فروش ما شخصا درس میخونیم چند وقت ایتالیا بودیم پانتون میخوردیم با خاطر قصه خوشایند است برای اینو واقعا بعد از خیلی وقت مثل یک دوست رفیق هموطن خودم میبینم بسیار احساس خوشی میکنم و خوش هستم که در کنارشان هستم که احساس خوشبختی میکنم. تشکر بسیار و شما میبخشید که من بزایم مزاف کردن لذت ببریم بشینید و همچنان دوستای عزیز شما چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید یادتان نره برای فعالیت دوستای عزیز خودتون معرفی نکردیم. میشه دوستای عزیز فهیمه جان میتونین که یوتیوب چینلش رو ببینین دیگه. خانم بسیار موفق است که انشاءالله که بخیر دیگه میتونین میان و دوستای خانم را خیلی ببینن و باشون صحبت میکنن دیگه. من خودم شخصا اول خودم سابسکرایب شدم. تشکر زنده باشید. آرش جان به خاطر که آرش جان یک ذره مشهور است دوستای عزیز اول طرف تشکر آرش جان. تشکر از شما. دوستای عزیز
عزیز دیگه دلم نمیشه گرچه از شما خدافیزی بکنم، اما وقت برنامه اینم قدر است. خواستم دیگه خدافیزی خیلی البته هم تو کوتاه داشته باشم. بر من خو امروز خیلی خوش گذشت. امیدوار هستم چون همراه دوستا، همراهی و هموطنانم یک چند دقیقه قصه کردیم، درد دل کردیم، خیلی بر من خوشایند شد. و ناگفتن نمانه، بازم تکرار میکنم چینل ساحل میدیا را سابسکرایب کنین، همراهی کنین، حمایت کنین. به حمایت شما ما ضرورت داریم. همیشه خوش و خرم باشین، شاد و خندان باشین. الله نگهدار و منتظر برنامه جدید و برنامه